علی ولی و علی والی و علی والاست، علی حقیقت روح و تمام عالم جسم، علی سفینه نوح و همه جهان دریاست، علی مدرس جبریل در شناخت حق، علی معلم آدم به علم الاسماست، علی تمامی دین بغض او تمامی کفر، علی ولی خدا خصم او عدوی خداست، علی حج و علی کعبه و علی زمزم، علی صفا و علی مروه و علی مسعاست، علی صراط و علی محشر و علی میزان، علی بهشت و علی کوثر و علی طوباست، علی اذان و اقامه، علی رکوع و سجود، علی قیام و قعود و علی سلام و دعاست، علی بسی و دم و لحم و نفس پیغمبر، علی ابوالحسنین است و شوهر زهراست، علی محمد و فرقان و نور و کوثر قدر، علی مزمل و یاسین و یوسف و طاهاست، قدسی شجر نیکو ثمر والا گوهر صاحب نظر فرخنده فر بهجت اثر احمد سیر پرس قمر هم دادور هم دادگر قدرت قدر فخر بشر هم نامور هم تاجور هم صاحب تیغ دو سر بر خرمن هر خیر سر ریزد ز تیغ خود شرر شمس الضحی بدر الدجی میر هدا نور خدا هم مقتدا هم رهنما هم ابتدا هم انتها هم دلربا هم دلگشا خیبرگشا مشکل گشا هم بیریا هم با حیا هم با خدا هم با وفا هم با صفا هم کیمیا هم کبریا رمز شفا سر شفا راز بقا هم با حسب هم با نسب هم بوالعجب کنز ادب هم منتخب هم منتسب هم منتجب محبوب رب دور از طرب در تاب و تب صدها دعا در زیر لب فیض رجب فخر عرب با ذکر رب هر نیمه شب بهر یتیمان عرب می برد او نان و رطب بیمثل در روی زمین پیرایه عرش برین شاگرد ختم المرسلین استاد بر روح الامین بنت اسد را نازنین نازآفرین رازآفرین حسن حسین یأسو بدید شد قبله اهل یقین مولا امیر المؤمنین ماشاءالله ماشاءالله.